تو خیلی از پروژه‌ها که اوورلپ آرماتورها زیاده میان برای صرفه‌جویی در مقدار آرماتور جوش سر به سر یا جوش فورجینگ انجام میدن. جوش فورجینگ جزء جوش‌های خمیریه، یعنی میایم آرماتورها رو تا دمایی گرم میکنیم که اون دما پایین‌تر از دمای ذوبشون هست. یعنی اون دمایی که ما گرم میکنیم فقط آرماتورها رو تبدیل به حالت خمیری میکنه. بعد از اینکه به حالت خمیری در اومد، اون دو سر آرماتور یا اون دو سر میلگرد به همدیگه فشار داده میشه و به واسطه اینکه به حالت خمیری هستن با همدیگه ولد میشن یا فورج میشن. دو سر میلگردی که میخوایم با همدیگه جوش داده بشن باید کاملا صاف و صیقلی بدون خوردگی، له شدگی یا زنگ زدگی و خلل و فرج باشن. برای همین ما میایم بخشی از اون سر میلگردها رو با کاتر مخصوصی که برای این کار طراحی شده برش میدیم. این کاتر مخصوص میاد سر میلگردها رو به صورت سرد برش میده. یعنی ما از سنگ فرزها نمیتونیم استفاده کنیم و حتما باید از کاتر مخصوص خودش استفاده کنیم. این برش هم باید کاملا 90 درجه و قائمه باشه، کاملا صیقلی برش داده بشه تا اون دو سر میلگرد کاملا روی همدیگه به درستی سوار شن و جوشکاری به درستی انجام میشه. در غیر این صورت این جوشکاری مردوده و مقاومت لازم رو نخواهد داشت. بعد از اینکه سر میلگردها کاملا صاف و صیقلی به برش داده شد، ما باید بیایم دو آرماتور رو در راستای همدیگه قرار بدیم. این در راستای هم بودن خیلی مهمه تا جوشکاریشون به درستی انجام بشه. برای همین گیره‌هایی طراحی شده که خود دو تا فک داره. این گیرهایی که الان روی آرماتورها سوار شده و در حال بستنه، همین گیرهایی که کارشون در راستای هم قرار دادن آرماتورها هست. این گیرها دو تا فک داره. فک پایینی ثابته که روی آرماتور پایینی بسته میشه. فک بالایی متحرکه که آرماتور رو در زمان جوشکاری یا در زمان گرم شدن فشار میده روی آرماتور پایینی تا این جوشکاری به درستی انجام بشه. پس ما میایم فک پایین و بالا رو روی دوتا آرماتور پایینی و آرماتور بالایی که قراره با هم دیگه جوشکاری بشه نصب میکنیم. حالا فک بالایی با چه نیرویی میتونه حرکت کنه که این فشار ایجاد کنه؟ این سیلندری که شما اینجا میبینید و توسط این دکمه هایی که روی کنترلش وجود داره این فشار ایجاد میکنه. این سیلندر هم توسط یه شلنگ های فشار قوی وصل به یونیتی که تو یونیت روغن رو به حرکت در میاره و فشار روغن باعث میشه این سیلندر جابجا بشه و فک متحرک رو جابجا کنه و فشار لازم رو ایجاد بده. حالا برای اینکه بتونیم آرماتورها رو حرارت بدیم و به دمای خمیرشون برسونیم، این مشعل وجود داره که این مشعل سرش یه حلقه آتش وجود داره که آرماتور در مرکز این حلقه آتش قرار میگیره. دور تا دور این حلقه آتش چندین سوراخ یا نازل وجود داره که اون شعله رو به مرکز همین حلقه آتش میرسونه و دقیقاً آرماتور در مرکز حلقه قرار میگیره. خب حالا این شعله چجوری ایجاد میشه؟ این دوتا شلنگ آبی و قرمزی که شما اینجا میبینید وصل به دوتا مخزن یا کپسول که یه دونه از کپسول‌ها کپسول اکسیژنه و کپسول بعدی کپسول گاز استیلینه. این دوتا گاز توسط این شلنگ‌ها به این مشعل میرسن و داخل مشعل با هم دیگه ترکیب میشن و با یه فندک این شعله ایجاد میشه. بعد از اینکه شعله روشن شد، توسط پیچ‌های تنظیمی که روی مشعل وجود داره و مقدار اکسیژن و گاز استیلین رو تنظیم میکنه، این مشعل تنظیم میشه. تجربه و مهارت این اپراتور در جوشکاری فورجینگ خیلی مهمه و حتما باید دورهای لازم رو دیده باشه و مدرک این کار رو داشته باشه و به شما ارائه کنه. ابتدا میان مرکز دوتا آرماتوری که قرار با هم دیگه جوشکاری بشه رو حرارت میدن. این حرارت هم بستگی به قدر آرماتور داره که معمولا مثلا یک آرماتور 32 حدود 3 یا 4 دقیقه زمان میبره برای حرارت دادنش. همونطوری که توی فیلم میبینید دست دیگه اپراتور روی دکمه کنترل اون یونیت هیدرولیکه. همزمان با اینکه داره حرارت میده و بعد از اینکه به حالت خمیری در اومد با فشار اون دکمه فشار لازم رو از طریق سیلندر به فک متحرک وارد میکنه تا آرماتور بالایی رو به سمت آرماتور پایینی فشار بده. حرارت دادن آرماتورها خود دو مرحله داره. مرحله اول میان اون مرکز دوتا آرماتور، یعنی جایی که دوتا سرشون به همدیگه متصل شده رو حرارت میدن تا به حالت خمیری در میاد و بعد از اون مرحله دومه که بخش از اون قسمت بالا و پایین و مرکز رو حرارت میده. می‌بینید که همزمان با حرارت دادن فشار لازم ایجاد شده
و دوتا آرماتور به سمت همدیگه فشرده شده و فورد شده. اینکه دوتا آرماتور جوری تنظیم شن توسط این فک‌ها که دقیقاً روبروی همدیگه سوار بشن خیلی مهمه. اون پیچ بستن فک‌ها هم معمولاً بهتره که روی آج آرماتور بسته نشه که در موقع جوشکاری نلغزه، چون اگر روی آج باشه ممکنه در موقع جوشکاری یا تکون دادن بلغزه و جوشکاری به درستی انجام نشه. جوشکاری فورجینگ اگه به درستی انجام بشه معمولاً مقاومت اون قسمتی که با همدیگه جوش شدن از سایر قسمت آرماتور بیشتر هست. حدود 20% طبق آزمایش‌ها میگن مقاومتش بیشتره. موقعی که شما می‌خواید قرارداد ببندید با اپراتور جوشکاری فورجینگ، قرارداد به این صورته که به ازای هر جوشی که برای شما انجام میده یه قیمتی تعیین میکنن و اون قیمت هم بر اساس قطر آرماتوره. پس شما به تعداد آرماتورهایی که میخواین جوشکاری انجام بدید و با توجه به قطرشون قیمت جوشکاریتون مشخص میشه. الان ما مرحله اول رو میبینیم که دقیقاً اون مرکز یا اون دو سر آرماتور گرم میشه. و حالا مرحله دوم قسمت از بالا و پایین آرماتورها گرم میشن. فشار دستگاه یونیت خیلی مهمه. این فشار باید کاملا یک نواخت و اتوماتیک باشه. اگه این فشار داره نوسان باشه و یک نواخت نباشه، جوشکاریش کاملا مردوده و مقاومت لازم رو نخواهد داشت. بنابراین اون دستگاهی که داره استفاده میکنه دستگاه کاملا استانداردی باشه، کاملا اتوماتیک باشه و مورد تایید باشه، وگرنه این جوشکاری شما مردود هست.